سلام دوستان، من لئوناردو خوارزمی هستم و با یکی دیگه از مجموع برنامه‌های برنامه‌نویسی ریاضی در مطلب در خدمت شما هستم. در این آموزش قصد دارم نحوه جمع به صورت تک عددی رو به شما آموزش بدم. برای انجام این کار میایم یک متغیر به نام نامبر آ تعریف میکنیم. مثلا برابر با 12 قرارش میدیم و یک متغیر دیگه به نام نامبر بی تعریف میکنیم و برابر با به اضافه نامبر آ قرارش میدیم. اجرا میکنیم و جواب رو میگیریم. در مثال بعد میام یک متغیر به نام نامبر آ تعریف میکنیم. مثلا برابر با 42 قرارش میدیم و یک متغیر دیگه به نام نامبر بی تعریف میکنیم و از کلاس ایو پلاس استفاده میکنیم. نامبر آ اجرا میکنیم و جواب رو میگیریم. در مثال بعدی میایم یک ماتریکس 2x2 تعریف میکنیم به نام ماتریکس آ 1 -5 سطر اول -3 و 4 سطر دوم. ماتریکس متغیر به نام ماتریکس بی تعریف میکنیم. اون رو به اضافه ماتریکس آ قرار میدیم. برنامه رو اجرا میکنیم و جواب رو میگیریم. به پایان این بخش رسیدیم و در بخش‌های بعدی شما رو خواهم دید.